أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. أيضا قال الله تعالى: تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. قال تعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود الشريف صلى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. از همه اولتر از بارگاه ایزد متعال جنت الفردوس را برای استاد محترم و مجاهد گرامی خواهان است. بعداً صبر جمیل برای پسرانش و برادران و تمام اعضای خانوادهش. ثالثاً برای تمام مجاهدین امارت اسلامی، خاصتاً برای مجاهدین چریکی شهر کابل تسلیت می‌خواهم. به نمایندگی مجاهدین شهر کابل، اگر که ابتلای ما معلول است، درد استاد برای ما نهایت دردمند است، لیکن برادران عزیز و رشک می آید که ای کاش همین چنین مرگ برای ما هم می رسید. در سنگر خود شهادت نصیب ما نبود. خداوند ما را در صحبه غازیان قرار داد.